شما اگه مثلا راجع به معماری داخلی وقتی یه جایی یه صحبتی میشنید، سریع ذهنتون میره رو به دانشگاه و نمیدونم طراحی و آموختن اینجور چیز، که ما مبحثمون اون نیست. ما راجع به بیزنس این شغل داریم صحبت میکنیم. بیزنس این شغل خیلی متفاوت از اون بحثای هنری و فنی و مهندسی و حالا هرچی که توی اون دایره هست و تو دانشگاه هم درس میدن، خارج از اونه. یعنی یک چیزی سوار بر اون هاست. یعنی اگه شما این بیزنس رو بلد نباشید، تمام مهارت ها فقط به درد این میخوره که برای کسی دیگه ای کار کنید. یعنی کسایی باشن که بیزنس رو داشته باشن، از شما استفاده کنن که بیزنسشون رو توی بخششو در واقع خدمات بگیرن. طراح هستید، طراحی میدن بهتون، حالا نقطه نظره خودشونو به شما میگن، مشتری شما میبینید، حالا صحبت میکنید یا نمیبینید، اصلا واسطه ای هست این کار انجام میده و شما اصلا دیگه نمیدونید کی پولی میده، چجور پول میدن، چجور میگیرن، متریال رو چجور تهیه میکنن، چه مسائلی این بین بوده، ارتباطات چطور بوده، قرارداد چطور بسته شده، چطور وصول شده، کار چجور تحویل شده، مسائل بعد از کار چی بوده، چه مشکلاتی بعدش به وجود اومده، چه دردسرای حقوقی قانونی داشته یا نداشته یا هرچی، یا اون بازخورد اون کارا تو بازار کسب و کار چی بوده، برگشتش چی بوده. هیچی نمیدونید. شما رفتید اونجا، یه پروژه بهتون دادن، طراحی کردید، حالا چند تا هم ایراد ازش گرفتن، ایرادشو برطرف کردید، کار از نظر شما تموم شده. در حالی که بیزنس یه چیز دیگه است. و اون پولایی که میشه پس انداز کرد، اون پولایی که میشه در واقع باهاش زندگی کرد، به آزادی رسید، اونجاست. و این خیلی سخت و پیچیده نیست، غیر قابل دسترس شما نیست، بلکه خیلی هم راحته. اما شما نمیدونید، چون آگاهی نسبت به اون مسائل ندارید. فرق شما با اونی که داره اون درآمده آنچنانی رو کسب میکنه و شما یک جزئی از اون رو انجام میدید همینه. اون آگاهی نسبت به اون ماورای اون عملیات شما داره و شما اون آگاهی رو ندارید. تفاوتتون در همین حده. ما میخوایم اون آگاهی رو به شما بدیم که شما برید و این بیزنس رو یاد بگیرید. حالا اگه معمار هستید چه بهتر، میتونید یه بخشی از کلیت کار رو خودتون انجام بدید، سرعت اون بخش بیشتر میشه و هزینه های اون بخش هم میتونه برای شما پس انداز بشه. اگر مجری هستید یه بخشی از کار اجرا میکنید، خب اون بخش سریعتر پیش میره، درصد سودش هم بالاتر میره. ولی اگر هیچ کدوم از اینا نیستید ولی کاسب خوبی هستید، ارتباطه خوبی دارید، بازاریاب خوبی هستید، با مشتری تعاملات سازنده میتونید برقرار کنید، خب بخش فنی رو میتونید با هزینه و مدیریت و رهبری پیش ببرید و با کمترین هزینه میتونید اونا رو برگزار کنید و پروژه رو جمعش کنید و درآمد خیلی خوبی هم داشته باشید از توان
معامله کردنتون استفاده میکنید. حالا تو هر بخشی کسایی که ورود میکنن عموما یه آشنایی با یا ارتباطی با بحث ساختمان دارن، عموما همینطور، و ما اون بخشایی که ضعف دارن و براشون بیشتر جا میندازیم، برنامه دقیق تری به اون قسمت میدیم. یعنی ضعف اون شخصی که در مجموعه آموزشی ما قرار گرفته، در واقع روی اون ضعف‌های اون بیشتر کار میکنیم. اگه بازار رو میشناسه، روابط حرفه‌ای توی این شغل رو بهش یاد میدیم و با مباحث روند طراحی اینا آشناش میکنیم که با طرح‌ها بتونه تعامل خوبی انجام بده، مشتری رو بتونه خوب بفهمه و اون حد و مرزی که برای طراحاش باید قائل باشی که بتونن اونها در کشف نیازهای مشتری کمک کنن، اونها رو بشناس و انجام بده. و این باعث میشه که آموزش ما یه حالت شناوری داشته باشه، یه پکیج بسته شده که ما بفروشیم به هر کسی، به چند تا ویدیو درست کنیم و بدیم به همه. به این شکل نیست. یه بیس اولیه داره که عمومیه و میره تو بحث تخصصی و برای هر کس جداگونه ما مبحث‌های به درد بخور خودش رو ارائه میدیم که اونا در حالت خاصی رو در رو ما آموزش ها رو میدیم. و حتی زمانی که شما آماده ورود به بازار شدید، کنار شما هستیم. در مدتی که شما در حال ورود و پایه گرفتن توی بازار هستید، کنارتون هستیم در تمام مراحل. پروژه رو از لحظه‌ای که میخواید برید شروع کنید، صحبت کنید، مشتری رو جذب کنید، فهمش کنید و اقناعش کنید، تمام این مراحل با شما و میتونیم شما رو از هر نظر ساپورت کنیم که به یه حدی برسید که واقعا خودتون ببینید که تسلط نسبی تو این شغل پیدا کردید و ما پشتیبانیامون رو دیگه میبریم تو حالتهای تخصصی تر. گاهی پیش میاد که مشکل حقوقی پیدا میکنید تو اون مبحثا که خدا نکنه و اصلا ما انقدر تو آموزشامون دقت میکنیم که شما به این مسئله نمیرسید، یعنی به مشکلات حقوقی و قانونی اصلا نمیرسید، اتفاق نمیفته براتون، چون یکی از مبحثای ما همینه. اصلا طوری کار باید پیش بره، طوری باید بسته بشه که اصلا به اینجور مسائل نرسه که 99.9% ما تو این قضیه خیلی موفق بودیم. هم خودم در تمام زمان فعالیت هم کسی که از ما آموزش میگیرن، من یعنی که راه خودشو بره، کار خودشو بکنه، که اون دیگه با مسئولیت ما نیست. این محتوای کلی آموزش ماست. حالا شاید کسی باشه پیدا بشه بگی خب اینایی که دارن کار میکنن خب همه اینا رو یاد گرفتن دیگه، ما هم میریم تو بازار شروع میکنیم یاد میگیریم اینا رو. بله، میتونید یاد بگیرید، ما هم یاد گرفتیم. ولی آیا همه موفق بودن؟ کسی که با من شروع کردن همشون موفق بودن؟ یا این
27 سالی که من کار کردم هیچ اشتباهی نکردم. میشد آموزشی باشه که من اون خطاها رو نکنم و عمرم سیو بشه برای من. این راهی که این مسیری که میتونست تو 1-2 سال برای من، اگه آموزش میدیدم 1-2 سال برای من زمان بر بود تا به حد ایدئالی که میخواستم برسم، نه مثلا 7 سال 8 سال 10 سال. اگه عمر من سیو میشد واقعا من هزاران بار میرفتم آموزش میدیدم، هر آموزشی که فایده داشت برام میرفتم میدیدم. کما اینکه خب دانشگاه فلان اینا همه برای این بود که ما بتونیم کسب و کار کنیم، در حالی که کسی به ما بیزنس رو یاد نداد و ما بهای سنگینی براش دادیم که اون عمرمون بود و ما در قالب این آموزش میخوایم عمر شما رو سیو کنیم، زمان رسیدن شما به اون حد قابل قبول رو به اندک زمانی برسونیم که بتونید بقیهش رو کسب درآمد کنید. آموزش ما نقشش اینه.